عمل موفقانه قوای مقاومت در بدخشان. به نام خداوند بخشاینده و مهربان، سلام، وقتتان بخیر. خوش آمدید به یکی دیگر از ویدیوهای کانال دیلی پرس. تقاضا می نماییم که تا آخرین ویدیو با ما همراه بوده و کانال ما را سابسکرایب نمایید تا از ویدیوهای جدید و روزانه ما با خبر شوید. گزارشنامه افغانستان می نویسد: عمل موفقانه قوای مقاومت در بدخشان. با گزارش منبع موثق، نیروهای جبهه مقاومت ملی در اشکاشم بدخشان اسلحه‌گاه بزرگ طالبان را منفجر کردند. هسته های مقاومت در آن منطقه به شدت در حالت گسترش است. در همین حال روزنامه 8 صبح می نویسد: پاکستان تا یک هفته دیگر از نشست سازمان همکاری اسلامی در مورد افغانستان میزبانی خواهد کرد. رسانه های پاکستانی گزارش دادند که اسلام آباد تا یک هفته دیگر از نشست وزیران خارجه سازمان همکاری های اسلامی در مورد افغانستان میزبانی خواهد کرد. این نشست در 19 دسامبر برگزار می شود. بر اساس بیانیه وزارت امور خارجه پاکستان، این نشست به هدف رسیدگی به وضعیت جدی و روبه وخامت انسانی و جلوگیری از بحران اقتصادی در افغانستان برگزار می شود. شاه محمود قریشی وزیر امور خارجه پاکستان گفته است که بر علاوه اشتراک اعضای سازمان همکاری اسلامی، قرار است از کشورهای ایالات متحده، روسیه، چین، بریتانیا، اتحادیه اروپا، بانک جهانی و نمایندگان نهادهای مدد رسان و مرتبط با سازمان ملل متحد نیز دعوت شود. قریشی تاکید کرده است که هدف از برگزاری این کنفرانس جلب توجه بین المللی و بحران انسانی است که نه به نفع افغانستان و نه به نفع جهان است. از سوی دیگر در بیانیه وزارت امور خارجه پاکستان تصریح شده است که کشورهای عضو سازمان همکاری های اسلامی که افغانستان یکی از اعضای مؤسس آن است، به عنوان بخشی از امت اسلامی با مردم این کشور پیوندهای دوستی و برادری دارند. در این بیانیه گفته شده است که امروز مردم افغانستان بیش از هر زمان دیگری به حمایت جامعه جهانی و ویژه سازمان همکاری های اسلامی نیاز دارند. بیانیه تصریح کرده است که این نشست فوق العاده نه تنها فرصتی برای ابراز همبستگی امت با مردم افغانستان است، بلکه برای بررسی گام های عملی و ملموس برای کمک بر رفع نیازهای بشردوستانه مردم افغانستان نیز فراهم می کند. در این بیانیه اشتراک قطر که نقش محوری در تحولات اخیر افغانستان ایفا کرده حیاتی عنوان شده و گفته شده است که مشارکت قطر در این نشست برای جلب حمایت کشورهای عضو سازمان همکاری های اسلامی و جامعه بین المللی برای ارائه همه کمک های ممکن به مردم افغانستان نیاز مبرم و کلیدی خواهد بود. این نشست در حال برگزار می شود که بیشتر سازمان ملل متحد هشدار داده بود که 60% از جمعیت بیش از 30 میلیونی افغانستان با بحران گرسنگی روبرو اند و این وضعیت هر روز بدتر می شود. در همین حال طالبان نیز از برگزاری این نشست استقبال کرده و از کشورهای عضو سازمان خواستند که حکومتشان را حمایت کنند و بر رسمیت بشناسند. از سوی هم حکومت سرپرست طالبان از تصمیم آمریکا مبنی بر اجازه دادن انتقال حواله های شخصی به افغانستان استقبال کرده است. انعام الله سمنگانی، معاون سخنگوی حکومت سرپرست طالبان، روز یک شنبه 21 قوس در توییت گفته است که صدور مجوز عمومی از سوی وزارت مالیه آمریکا که با آن افغانهای مقیم ایالات متحده می توانند از راه های قانونی به خانواده هایشان پول بفرستند گام خوبی است. او ضمن استقبال از این تصمیم ابراز امیدواری کرده است که همه افغانها به همه بخش های نظام جهانی بانک ها حق دسترسی داشته باشند. رویترز روز جمعه 19 قوس گزارش داد که آمریکا کارشیوه را صادر کرده است که اجازه می دهد حواله های شخصی به افغانستان فرستاده شود. با گزارش رویترز، این کارشیوه از افراد و مؤسسات مالی در برابر تحریم های ایالات متحده بر طالبان محافظت می کند، زیرا افغانستان با بحران انسانی و فروپاشی اقتصادی مواجه است. افغانستان بیش از هر زمان دیگر به کمک جهان نیاز دارد. در 20 سال گذشته روند دولتداری در افغانستان متکی به کمک های خارجی ها بود. میلیون ها دلار برای بازسازی و نوسازی کشور هزینه شد. وزارت های معارف و تحصیلات عالی با کمک های جامعه جهانی
بستر جلب و جذب میلیون ها دانش آموز و دانشجو را در نهادهای تعلیمی و تحصیلی فراهم ساختند. بندهای آبگردان، سد بزرگ سلما، بند کمالخان، بند برق شورابک بدخشان و ده ها پروژه بزرگ عمرانی دیگر با کمک خارجی ها به ثمر رسید. نیروهای مسلح کشور نیز از حمایت مستقیم مالی و تسلیحاتی غرب و رهبری آمریکا برخوردار بودند. افغانستان در این دوره بر رغم چالش ها و مشکلات امنیتی و گسترده بودن فساد اداری و مالی در نظام بین المللی از اهمیت ویژه برخوردار بود. اکثریت کشورهای جهان در کابل نمایندگی دیپلماتیک داشتند. دروازه های جهان برای مردم افغانستان باز بود. کشور در این دوره عضویت شمار زیادی از نهادهای بین المللی از جمله سازمان بین المللی تجارت را کسب کرد. افغانستان شامل پروژه های بزرگ منطقه‌ای شد و جایگاهش در سیاست اقتصادی امنیتی منطقه‌ای به گونه چشمگیر افزایش یافت. با سقوط افغانستان به دست طالبان، کشورهای غربی که از کمک کنندگان بزرگ افغانستان بودند سفارت‌هایشان را در کابل بستند. کمک‌های خود را قطع و همکاران محلی و هزاران شهروند دیگر را از کشور بیرون کردند. دروازه اکثریت نهادهای دولتی برای کارمندان مسدود شد. زنان و دختران از حق آموزش محروم شدند و نیز دیده شد که قحطی، فقر و گرسنگی در کشور رابطه مستقیم با قطع کمک ها و روابط جامعه جهانی دارد. در حال حاضر وضعیت انسانی در بحرانی ترین حالت ممکن قرار دارد. سازمان ملل متحد از وقوع بحران بشری اخطار داده است. حکومت سرپرست طالبان توانایی پرداخت معاش کارمندان دولتی را ندارد. دروازه های جهان یک بار دیگر برای افغانستان مسدود شده است. نظامیان و کارمندان پیشین به شکل بی پیشینه هدف قرار می‌گیرند. بساط ارزش های حقوق بشری در حال برچیده شدن است. دروازه کمیسیون حقوق بشر بسته است. قانون اساسی و سایر قوانین نافذه به شمول نهاد قانونگذاری تعطیل شده است. نهادهای مدنی و سیاسی از فعالیت آزاد باز ماندند. محدودیت های فراوان علیه آزادی های فردی وضع شده است. دادگاه های صحرای فعال، زنان سنگسار و مردان اعدام می شوند. اکثریت شهروندان در تلاش بیرون شدن از کشور هستند. فضا به گونه است که به قول شادروان رزاق فانی غزال چوچش را به پلنگ می فروشد. در چنین حالت مقام ارشد طالبان گفته است که افغانستان به جامعه جهانی نیاز ندارد. این سخن در وضعیتی که حکومت سرپرست طالبان در تقلای و رسمیت شناخته شدن است، نشان از چند دستگی، چند روایتی و عدم درک درست این حکومت از واقعیت‌های کنونی جامعه افغانستان دارد. با تشکر که تا آخرین ویدیو با ما همراه بودید. تا ویدیوهای دیگر، خدا یار و نگهدارتان.